پس کنی سیاهوشم، هم کنی سیاهوشم، پس کنی سیاهوشم، هم کنی سیاهوشم. از جام سفیدانم هر جام دمه پوشم، از جام سفیدانم هر جام دمه پوشم. هم ساری از سارم، هم آتش زردوشم، هم سالی از کاریم، هم آتش زردوشتیم. ما آتش زردوشتیم، ما کشته نمی کشتیم. ما آتش زردوشتیم، ما کشته نمی کشتیم. اسماعیل سامانی دیوار بخارا بود، ما هم وطنی اویم، او هم وطنی ما بود. ما هم کوی خارایم، دیوار بخارایم، ما هم کوی خارایم، دیوار بخارایم، دیوار بخارایم، ما هم کوی خارایم، دیوار بخارایم، ما هم کوی خارایم. فصل طرب و رقص شراب آمده است، برنامه بر نامه عشق من جواب آمده است. با دسته گل ز گل خن نوروزی زرتشت زرتشت به بزم آفتاب زادگاه رستم و شاهان ساسانی یکیست، شوکت شاهنامه و فرهنگ ایرانی یکیست، ارزش خاک بخارا و سمرقند عزیز، نزد ما با گوهر و لعل بدخشانی یکیست. ما اگر چون شاخه ها دوری از هم نیست، ریشه کوهی و بلخی و تهرانی یکیست. از درفش کاویان آواز دیگر میرسد، بازوان کاوه و شمشیر سامانی یکیست.
لب هندی عراقی و خراسانی یکی فرق شعر بیدل و اقبال و غالب در کجاست رودکی و حسرت جامی و خوانی یکی روشنایی روشنگری انرژی و قدرت پایداری آفتاب ایران می درخشد و ایران سربلندی دیرین خود را به دست دارم به همه مهربان یاران گرامی در سر و سر جهان هر کجا هستید در پناه اهورامزدا شاد و خوش و پیروز باشید امروز 7-8 تا خبر خیلی خوب و دست اول و آگاهی بخش داریم خدمتتون پیشکش بکنیم چون میدونید دوران داره میگذره همینطور روز به روز ایران داره نابودتر میشه و امیدوارم که یک کاری بشه سواری در راه است میاد که این سواران خفته را بیدار کند همیشه یک سوار باید بلند شه یادتون نره تبلیغات رو بذارید کنار همیشه یکی باید بلند شه تا ترنگور بزنه بقیه را خواب بیدار کنه این میگن آه دیکتاتوری یا یک نفر نه یه نفر باید بلند شه این جریان میتو رو شنیدید که میتو دختر خانم هایی که دختر خانم بودن نوجوان بودن وارد کارهای هنری نخواستن بشن بهشون آزار جنسی شده تجاوز جنسی شده این از اروپا و آمریکا و اینا شروع شد الان دیگه دنیا رو گرفته اخیرا ایران هم گرفته یه نفر بود که شجاعت اینو داشت اولین بار اومد گفت آقا به من تجاوز شده من میخواستم ترقی کنم در سینما مثلا و غیره این عملی شد پیروزی به دست آمد من بارها اینو گفتم در رسانه‌های فرانسوی منعکس شده نخستین کسی که در سالها پیش در حدود 50 سال پیش اینو مطرح کرد یک ایرانی بود میتو رو نه گفتن به این فساد سینمایی هنری رو کی شروع کرد؟ آذر شیوا بانو آذر شیوا نخستین کسی بود که این کار رو شروع کرد و پیشتاز این کار بود کار سینما رو گذاشت کنار و رفت جلو دانشگاه استاد با مردم صحبت کرد حرف زد رسانه ها ننوشتند کم نوشتند اما نوشتند تو تاریخ موند کار آذر شیوا است کار آذر شیوا بعدا دنبال شد میدین آذر شیوا به دعوت یک تهیه کننده بزرگ امریکایی اومده بود که بره امریکا بعد انقلاب شد توی پاریس طفلی گیر کرد و مشکلات حالا خودش جای خود داره درود دارم به بانو آذر شیوا عزیزم ایشون پیشتاز این قضیه بود حالا اخیرا در میان ایرانی ها این شروع شده خوشبختانه خوبم شروع شده خیلی خوبه من بسیار خرسندم که این قضیه شروع شده و دختر خانم های نازنین و رعنای آریایی ایرانی این شجاعت رو پیدا کردن که اومدن این قضیه رو مطرح کردن خصوصا در رابطه با کسی که این چند سال پیش یه روز اومد گفت که گفتن این هنرمنده اون خواننده است نخستین بار هنوز این فرد در ایران بود در تربت جام من درود دارم به مردم سلحشور و دریر و خراسانی یه خودمون تربت جامعه ها ببینید امروز ما برنامه رو میخواییم از تاجیکستان شروع کردیم ترانه‌ای که خوندم براتون مال گلرخسار بود چه کامسرای دلیر تاجیکستان بانوی و مادر تاجیکستان نام گرفته ایشون در مجلس شوروی بود ترانه ای که براتون پخش شدین شد آهنگ اهورایی و ایران آریایی و خراسان بزرگ رو دیدید یک جوان آریانایی افغانی این رو اجرا کرد و بعدم که میخوام در مورد ایران صحبت کنیم یعنی امروز اون خراسان بزرگ خراسان شرق و غرب و مرکزی که از تاجیکستان بوده تا عراق کنونی امروز اینها بیدار شدن سلحشورانه دارن مبارزه میکنن خراسان بزرگ یکی از افتخارات بزرگ این سرزمین اهورایی خراسان بزرگ شهرهاست تک تک شهرها که نمیتونم اسم ببرم بلخ و بخارا و سمرقند و چوس و نیشابور و چه و چه و از جمله تربت جام حالا این بابا تربت جام اومده بود چند سال پیش هنوز نیومده بود ایران بود کادوتو اجرا کرده بود مثل اینکه به این دوست عزیز من گفته بود که آقا ما لانسش کنیم و اینا میلاد جلیلی فرزند دوستم ابوالفضل جلیلی هر دوتاشون سینماگر و میلاد مادرش خانم اشرف فی خانم اشرفی مریم خانم اشرفی همشون هنرمند و کار رو خیلی خوب انجام دادن به ویژه دوستم ابوالفضل جلیلی که حافظ
نوشته من و حافظ رند شیراز رو فیلم کرد و فیلمش در ایران توقیف شد. من درود دارم به ابوالفضل جلیلی. میلاد پسر ایشون که الان خودش سینماگر بزرگی هست در ایران، یه بار که اومد پیش من گفت یارو دنبال نام هست، این جویای نامه اسمت هم نمیارم که خیلی خوب چیز بشی. این رو صداش خیلی خوب، تا صداش جلوی خودش گذاشته بودیم که صدا نداره که، کی میگه صداش خوبه؟ بعد فهمیدم چون تو بعد جامعه همشهری باباشه تفلی میخواست محبت کنه، مثلا بسیار با معرفت خوبی میلاد جلیلی. اصلا اون موقع پیدا بود که از قیافه و صدا و حرف و این هنرمندی هم نیست. بعدم که شروع کرد به تمام ارزش‌های ملی میهنی توهین کردن، از رضا شاه گرفته تا اندیشمندان بزرگ، و بعدم که الان که این میتو علیه شروع شده بیش از 10-15 نفر تا از شکایت کردن، مطرح کردن. یعنی آدمی بوده که واقعا، خصوصا اخیرا خانم مهنور شادزی با عنوان لونا شاد مشهور شد در رسانه‌های ایران جهانی، دکتر خانمیش که من از 12 سالگی که ایشون وارد فرانسه شد با پدر مادرش میشناسمش، دختریش با خانواده بسیار خوب، پدرش آقای رضا شادزی هنرمند است، اهل اصفهان، دوست عزیز بنده درود دارم خدمتش، مادرشون محبوب خانم هنرمند بسیار خوبیش، عکاس هست مهنور یا لونا شاد، به مادرش رفته چون کار هنری عکاسی رو شروع کرد و کارش هم خیلی قشنگه، خیلی خوبه و همیشه موفق و محبوب و خواستنش. من یادم اون موقع که مهرورزی میکرد همینطور در انجمن ما به طور افتخاری همکاری داشت با من میومد، من یه بار که شهردار پاریس 8 مهمانم بود در رادیو، اون موقع تلویزیون را نیفتاده بود، از مهنور از لونا شاد خواهش کردم بیاد فیلم برداری بکنه، جلسه‌ای که اومد گرفت. بعدش که کار تموم شد شهردار دوست لازم ولده گفت این خانم دنبال کار اگه میگرده بگو باید شهرداری پیش من. اینا من همونجا به مهنور گفتم، گفت نه من دران درس میخوام، بذار درس رو میخوام بکنم و الاخر. این محبوبیت همیشه داشت، یا مثلا حتی یک بار و بعدم دنبال چیز نبود که شهردار پاریس 8 من خواسته من برم ول کنم درس زنه اینا رو، نه. من از همون کودکی 13-14 سال بود دیدم که چه عشق و علاقه به هنر داره، به کار داره. پیشنهاد میگرد که طراحی جلدهای کتابای منو بکنه، اینها دختر پاک و ارزشمند و قابل ستایش و تحسین است. من شوربختانه بسیار متأثر شدم که دیدم اینم در این لیست بوده، با اینکه میدونستم از قبل که این خیلی سربلند این بچه بوده به هر حال، حالا بزرگ شده، خانم شده. ایشون حتی یک بار یکی از دوستانی که شعبانه رو هم خیلی اذیت کرده، به هر حال به من مراجعه کرد، فرد گفت آقا ما می‌خوایم بریم سوئیس، چند تا مانکن جوون میخوایم، نمیخوام مشهور باشم، اصلا این بچه دختری رو نیه که تو میشناسی معرفی کن بفرستیم لازم بریم سوئیس، من میبرمشون هتل اینا میدم، میخوام اونجا مانکن باشن جواهرات رو اینا. من از ایشون خواهش کردم، لونا شادم قبضی رفته با اینها رفت، ولی دیدم وسط کار تمام شده برگشت. بعد وقتی برگشت فهمیدم من چون میشناختم روحیاشو، دیدم اینها این مانکن بازی رو برای جواهرات، برای آقا خانم گذاشته بودن، برای همین آقایی که رهبر اسماعیلیان جهان هست، این میلیارد بزرگ آقا خان میگن، جواهرات ایشون بوده. ولی خب وقتی تموم میشه شبانه که منده خدا نه او بیخبره، در این مهمانی میدن، وقتی مهمانی میدن یه عرب پرابا هم که بادن اینا رو ببینن، و بعد این دختران هم یه اینا بیزنسی جور میکردن. مهنور لوناشاد همونجا ول کرده بود، کار ول کرده مد پاریس، 16-17 سالش بود، 18 سالش بود. این بچه همیشه روشن و یا بار دیگه این هم به شما بگم تو تاریخ بمونه، با این سی مسئله تو تاریخ بمونه، مردم روحیه بگیرن، شجاعت بگیرن، بتونن بیان توی میدون. دوست عزیزم ماکس موسوی که از سینماگرای بزرگ است در فرانسه، برادرش آقای غلامرضا موسوی در ایران، درود دارم بهش، دیدم غلامرضا خان مریض بود، امیدوارم حالش خوب شده باشه، خونه برگشته باشه. به من گفت محسن گفته که میخوام بیام فیلم بسازم فلانی آگهی بده، یعنی من دخترایی که ما ایران تو فیلمان بازی کنم بیان که من فلان روز میام اینا رو. گفتم میخواد تا
جریان سلام سینما رو اینجا راه بندازه، آدم ها رو راه حرف ها، یعنی چی میخواد بسازی بده یه لفر میخواد انتخاب کنه بره دیگه. بعدم گفت بیاد میخواد بیان شانزلیزی نبودم عزیزم شانزلیزی که قربون برم نم دفتر خودت باشه بیان باشه ما این کاری میکنیم. بعد بعدن که من صحبت کردم دیدم آقا این نظرش فقط یه نفر، نظرش همین لونا شاد بود که باش قرار دادم کاری ببنده. بعد اودیشن هم را گذاشت دیرم ما فرستادیم اونجا، فقط نظرش لونا بود، لونا شاد. بعد من ازش گفتم آخه تو اگه ایشون رو میخواستی روز اول میگفتید چرا آگهی بزنیم و فلان بکنیم و بیشتر بکنیم. بعد در رابطه با فیلم که ایشون برای محسن مخمل بافم بازی کرد اینجا توضیح رو بدم، چون خودش شاید نگفته نخواد بگه، من میگم که تو تاریخ بمونه که سناریو رو بهش داده بودن، خود دیدشون سناریو رو خب پذیرفته بود، ولی وقتی میره هندوستان مورد آزار، اونجا هم آزار قرار بگیره، یعنی آزار آزارش میدن، اصلا این مواردی که میتوی که الان مطرح هست که ایشون ول میکنه کار رو توی هندوستان، گم میشه در هندوستان، طفله دختری که شما ببینید تا این حد حاضره که اون جبروت، هیبت، صلابت آریای ایرانی انسانی خودشو نگه داره بچه. بعد وقتی من شنیدم به محسن مخبرباف گفتم این بچه را از این سنگ شده بری پیداش میکنی کجا گم شده، یعنی چه؟ که من یعنی اون فیلم هم چون روش خیلی صحبت شده و میگن اینا بچه رو بردن هندوستان. بعد بعدن یک حالا بعد در اون رادیوی چیزم که کار میکرد همونجا هم باز روی همین موارد اومد بیرون. شما میخواستی وارد وایس آف امریکا بشی، نظر امنیتی تفتیش و بازجویی و فلان هر روز خوب بوده، من خودم معاوضت داشتم میدونم تفتیشی را یعنی چی، ولی اونهایی که یه حالی میدادن به این مامورا فلان اینا لبخند یه چیزی اینا وای هاو ار یو وارد میشد، این طفلی هر روز که میخواد وارد محل کارش بشه مثل این بوده که دفعه اولش بوده، بازجویی بکن، صحبت بکن، اذیتش بکن، آزارش بکن. و بعد بقیه همینطور این موارد بوده. برحال من وقتی که دیدم لوناشاد به این جریان پیوست و این پسرک رو مردک رو افشا کرد دیدم مسئله خیلی جدی است، با اینکه بقیه را من چند تاشون رو میشناسم، دکترهای بسیار خوب و باشرفی هستن و درست بدین رو از همه خواستم از مهربانیاران که این جریان رو تقویت کنن. و این آقا بایستی بدونه که کنسرت و ایناش دیگه تعطیله، و این ویژه که خودش اعتراف کرد این قدم چیز هست از ذهنی فکر کرد الان زود بیاد بشینه اعتراف بکنه جرمش کم میشه. شما جرمی رو مرتکب شدی در بر اساس قوانین جهانی که ایران هم حالا هر چی باشه، ایران که آشغال این روحانیت اومده همه چیز رو ویران کرده، شما وقتی که اتهامی رو بهت میزنن بعد قبلی که برید دادگاه خودت میاد اعتراف میکنی و اونو قبول میکنی، دو حالت داره، فکر نکن در میری، برعکس کار دادگاه رو کار قضایی رو تو ساده کردی، گفتی که آره من این کار رو کردم، تقبل کردی و اومدی عذرخواهی کردی. حالا تو دو تا حالت داری، یا بهت پیشنهاد میکنن در همون امریکا، یعنی چون ایشون الان در امریکا هست پیشنهاد بچه هایی رو بدونن، اگه نمیدونن به وکلاتونم بگید، دو تا حالت داره، چون بعضی از وکلا هستن که با اینها هستن، یعنی خود وکلا هستن که در جهان که ضد زنن، خدای نکرده گیری که از اینا بیفته وکیلتون باشه از اون کانال استفاده کنید، شما باید از این کانال استفاده کنید. کانال اینه که وقتی که به کسی اعتراف میکنه به اون اتهامی که بهش زدن، دو حالت داره، یا باید بپذیره توافق بکنه که چه مدت بره زندان با دادستان، توافقی میره زندان چون اعتراف کرد، بخشیدگی نداره، جرمیست مرتکب شده، جرمهاییست باید بره زندان. دوم چون این مسئله مربوط میشه مسئله سکسی و آزار جنسی، روانی هم محسوب میشن بعضی وقتا این افراد، روانی که محسوب میشه باید تیمارستان، یعنی حتما باید بره تیمارستان مورد مداوا قرار بگیره. اینجا تو اگه تو یک بچه کوچولو هستی، بچت کوچولوی اینطور موارد رو داره، باید بره پیش روانپزشک. خب بچه رو که نمیدن تیمارستان، باید بستریش کنن تیمارستان، بعد به حرفش نیست تا اینکه برن درست میشه. به همین خاطر این کار جستیس دادرسی رو آسان کرد،
و من از دوستان عزیزی که رفتن پشت قضیه و بعد از این جریانات در ماه‌های آینده ایشون کنسرت‌هایی داشته، کنسرت‌هاش رو ملغا اعلام کردن، سپاسگزاری می‌کنم. کار به دنبال بشه، متهم بایستی بره محاکمه بشه و به ویژه این بچه‌های عزیزم، این دخترهای نازنین که من دست این بچه‌ها رو می‌بوشم. لونا شاد مثل دختر من بوده. از این قضیه که بگذاریم، چون در رابطه با زن صحبت شده، میتو و اینها، خب میبینید که من خیلی میشناسید منو، همواره هوادار بانوان زنها هستم و زن رو بازوی توانای جامعه میدونم و این ابله مردک تجاوزگر در توبه نامه که اومد گرد و عذرخواهی کرد، یک اشتباه بزرگتر از آنچه تا حالا گفته و کرده کرد. این ابله اومد گفت خطایی که خودش کرده انداخت سر ایران و ایرانیا و تاریخ هزاران ساله مرد سالار ایرانی. ابله اینو در اونجا می‌نویسه، منم یکی از این تاریخ هزاران ساله مرد سالاری. دو مورد اینجا هست. اگر این ابله میگفت تاریخ 1400 ساله، یعنی بعد از اسلام این مسئله اومده تو ایران، به دیده چیز میگذاشتیم و میگذاشتیم ازش. وقتی میگه هزاران ساله، یعنی پیش از اسلام تو ایران مرد سالاری بوده، این کارا رو میکردن. ابله از هیچ آوردن چهار تا کنسرت گذاشتی فکر کردی چیزی هستی، مهری از دان پاک اهورامزده هست که بزنه تو سرت. ابله ایران هزاران سال هرگز مرد سالار نبوده، زن سالاری بوده. برو بخون ایرج اسکندری در تاریکی هزارها کتاب داره، کتابای من میگم میچی سیاوش اوستا رو نخون، برو در تاریکی هزارها مال استاد ایرج اسکندری رو بخون که خود ما در چاپ اون در خارج از کشور نقش مهمی داشتیم و تو ایران ورداشتن افرادی چاپ کردن، باز تو ایران هم حتی چاپ شد. ببین زن سالاری رو هر کی داره از ایرانی گرفته، زن سالاری مال ایرانی و ایرانی است. همون موقع که اسلام میاد در ایران، در همون مقطع چند تا زنن که پادشاه میشن و تا به امروز در خانه آریایی ایرانی زنی که فرمان رواست، زن فرمان رواست. ابله یه اخیرا جریانی که پیش اومد در رابطه با یکی از نازنینا شخصیت ها، دیده که خانم شما گفت همه کارم منم، گفت من همه کارم و بعدم ایشون حتی میتونه متوقف کنه فعالیت یه شخصیتی رو در بخشی. بگم اینو تو پرانتز بگم، چون من نخستین کسی هم بودم که از 30 خورده سال پیش جریان پرستوهای جمهوری اسلامی رو مطرح کردم. جمهوری اسلامی از همون ابتدای شکل گیریش تا به امروز یک کارش مثل دیگر کارهاش اساسی بوده که همیشه انجام داده، اون پرستو سازی، پرستو فرستادن در رخت خواب همه بوده. پرستو روزهای نخست انقلاب بود، چند ماه گذشته بود، برای من فرستادن پرستو، میومد تو رستوران من، تو دفتر من. خیلی دختر 17 سال 18 است 16 سال، خوشگل، قشنگ، متشخص، پدر مادرش دکتر پزشکتون، میومد که ما رو سوارش کنید تو ماشین، ما رو بگیرن اینا. با مهر خداوند بزرگ ما چنین خط هرگز نکردم، چون بچه‌ای که با من کار می‌کردن همیشه مثل خواهر من، مثل دختر من بودن. بعد این دختر خودش گریه کرد، گفت تو عجب آدمی هستی، هیچ وقت ما رو سوار نمی‌کنی، در خونه اون ما رو نمی‌بریم وکیل آباد جایی. گفت آخه می‌دونی حالا راست چش بهت بگم، ما تمام. یکیشون گفت که هر جا سلام درود می‌فرستن، من که لبم داره. گفت که منو با دوست پسرم کمیتیچی ها گرفته بودن. بعد گفته بود اگه میخوای به پدر مادرت نگیم، باید بری یارو رو بندازی تو تله. چون میدونه از روز اول انقلاب ضد روحانیت بودم، روزنامه هم ضد انقلاب بود که آره، و ضد روحانیت ارشاد و ما از همون روز نخست از مخالفین بودیم. حالا بعضی میان میگن که سیاوش اوستا از آخوند بوده و اکثر جوانی و بچه ما دیدیم. نه بگذاریم، دانش آخوندی داشتن، دانش جهان رو داشتن فرق میکنه با اینکه چه باشه. حالا بعد گفت آره من میخواستم پله بندازن هر میشین یکی همون پایین بوده موتور سوار که تو ما رو بردی بیرون اینا بریزن بگیرن. گفت آره. گفتم خیلی، من بعد رفتم رئیس کمیته، موقع موسوی قدشانی بود که منفجر شد، تکه تکه شد. حالا گفتم مرد حسابی بازی چه ایران داخت؟ گفتن با تو آزمایش میکنیم یه پروژه ایران. خندیدم، دیوانه بود، موسوی قدشانی
آخوندی بود، بچه طلبی بود که بعد همین ضبط صوت میذاشت تو جیبش میام من مثلا جلو من، بعد یکی میگفت که منم یک کلمه بعد یارو رو بگم، بعد میرفت جلوش این نوار رو میذاشت گفت نگاه به تو فوش داده. بعضی وقتا که تونی میدادی مونتاژ میکرد، مثلا میگفت یارو خواننده ای که دنبال نام هست جوی نام هست آدم مزخرفی، این میرفت این میذاشت برای یکی دیگه. راستون حالا این میتو خلاصه بود اصلا موقع اینها یکی از سیستم های کاریشون اصلش این بود که تو رخت خواب آدم های بزرگ یک کسایی رو بفرستن با برنامه که به زنگا کارشون رو بکنن. و الان به شما بگم تو رخت خواب خیلی ها فرستادن، یعنی خیلی ها. من چون نمیخوام اینجا اسم بیارم، حتی اگه نفرستادن تو رخت خواب، از اونایی که تو رخت خواب بودن اینا استفاده کردن برای زدن طرف، نابودی طرف. من خودم میشناسم افراد زیادی که خیلی فعال سیاسی بودن، خیلی فعال سیاسی. خانومش اینقدر تعریف، اگه خانم جدید براش نفرستادن پرستو، همون خانم رو پرستو کردن. خانم تا رفته ایران، آقا حال تو شوهرت نمیتونه بره ایران، تو ببره ایران خونت بگیر مصادره شده فلان کن، این زنا رو فرستادن ایران. زنا که فرستادن ایران اینو بیان شهادت بدین، هم مثل میتو باید بیان شهادت بدین. من خبر دارم، همه عالم آدم هم خبر داره، هر زنی که شوهرش خارج پناهندی بود، شخصیتی بود، چیز طرف ایران وزارت اطلاعات اومد گفت خانم باید با ما کار کن. خب چی میخوای از اون طرف؟ هر چی میخوای باید بدین. همه اینا با اون کار میکنن. نمونه های بسیاری من دارم که مثلا به من گفت سیاوش معذرت میخوام من با ساعت 8 دفتر شانزیزه ببندی بیام که کسی نباشه. گفتم چطور تو که پناهنده ای که تو از چه میدرزه؟ گفت نه از زنم. زنم گفته نره دیگه پیش سیاوش عوستا. زنم گفته. گفت زنم دیدم یک به یزدان سوگند 7-8 مورد اینطور دیدم. آقا زنه یارو. بعد تحقیق میکنی ببینی زنش رفته ایران، چون رفته ایران دیگه امن نیست. بعد بعضی وقتا اینا تا هنوز مریض نشده یفتی میمیره. خیلی از اینها به خود من وصیت کردن، شخصیت های برجسته، چون خانواده هاشون هم همه چیز هستن دیگه. خب ما رفت آمد سلام علیکم عمو جان به ما میگن، فرماندن نمیتونه بیاد مطرح هم بکنه، اصلا این پاریسش گرفته تا جای دیگه. این شخصیت های برجسته به خود من گفته بودن که آقا اگه ما از جهان رفتیم ما رو بسوزونید. ما چه نیستیم. اصلا مهمترش فرهاد بود، که فرهاد عزیز، فرهاد خواننده که گفتن نماز میخونه، که جسدش اصلا دزدیدن. اسفندیار مفرزدی اینجا آمده بود که ما بریم ساعت 2 قرار بود، به من زنگ زدن گفتن آقا نیان، چون جسد اومدن بردن، جسدش از پاریس دزدیدن که نسوزوننش. کسای دیگر رو چون اینجا خوشبختانه خانمش رها کرده بود که این کار بشه، ولی بعدن حالا در این مورد صحبت کردم قبلا. به هر حال زنهای بسیار بودن که آقا مثلا قطع رابطه با افرادی که احساس بکنن که اینا رو میخوان چه بکنن، قطع تلاش های سیاسی، بی خطر کردن اینا، یعنی کار سیاسی بکنی بی خطر باشه. هر موقع یک کسی پولی داد برای مصاحبه، چون الان میدونی برای مصاحبه اینا شما نمیدونی اینا رو، چون ایرانی ها که میان میشن پشت تلویزیون صحبت میکنن، اینا پول میدن خیلی هاشون، برنامه میخرن، همه برنامه گذارا هم میگن، همه تلویزیون هم برش میزن که آقا یا آقا حرفی که میزنه مربوط به خودشه، پول میدن برنامه رو میخرن. ولی برعکسش هست، آدمای مشهور که تلویزیون خارجی با اینا مصاحبه میکنن، اینا پول میگیرن، پول میگیرن، حتی عکسشون اگه در بیاد پول میگیرن. خب هر وقت هر کی حاضر بشه یه پولی بده، یا طرف یه مصاحبه میکنه که حرفی هم میزنه، اون سکابت مال شماست که باید باشید. و این که شوربختانه از این کانال زنها که استفاده کردن، بعدم زن فرمان روایی میکرد الان میکنه. من مواردی بوده مثلا زنه بهش میگه ببین اگه کار میام نکنی، میدین چه کار میکنن؟ دو تا حربه بزرگم در اختیار اینا گذاشتن، اصلا ایشون آموزش دیدن. اونایی که پرستو هستن میان که عشق بازی رو خیلی خوب بلدن، عشق بازی رو انقدر خوب بلد، یارو میونه 20 سال زن داره، زنش اصلا این کارا رو بلد نیست بکنه، ببین دردش تو عالم حپرو تصن یه کاری فر یک از غیر از عشق بازی که باشه بچه داره، میگه حرف بزنم من بچه‌ام ور میدارم میرم حرف بزنم، بچه برای عشق بچه‌ش دیگه، برای عشق بچه‌ش، همه هر کسی عشق بچه و فرزند و همه همه کس نیستن که بچه هاشون هم بذارن برن. و موارد دیگه هست که اینها موفق شدن و میشن که شوهرهای خودشون رو کنترل کنن، چه اونهایی که از قبل زن یارو بودن، چه اونهایی که میان پرستو وارد میشن. این پرستو هم خیلی آخ آدم هایی میان به شما بگم که اکثر هم تجدید فراش کردن، زن دیگه گرفتن، این مورد تو زندگیشون بوده.
سالار زنی بود حالانم بوده، این به اون میچست بودی میخواستم بهتون بگم. پس به این نکته خوب توجه کنید مهربان یاران. سه شیوه عمل پرستوها و یا هم همسران دیرین آدم های سیاسی، برای اینکه یا نابودشون کنن و یا به زانو در بیارنشون و مطیع خودشون بکنن در راه اهداف سیاسی دیکته شده. یک، اگه پرستوست و تازه وارد شده اینقدر قشنگ باید عشق بازی میکنه که تو عمرت سهل تو خواب هفته بتم ندیدی اون عشق بازی رو، چون اینا آموزش یافتن. اگه زنت یا بچه داره از اینها گروگان گیریه فرزندان تو و یا فرار با اونها و تو هم در استراحت تا تسلیم بشی و یا هم نابود بشی، بری خودکشی کنی. مورد سوم بسیار مهمه. طرف میره در آغوش دشمن تو و یا میره با بهترین دوست تو میخوابه، همخوابه میشه، عکس هم میگیره میاد بهت نشون میده و تو رو تسلیم خودش میکنه. این ها مواردیه که شما نمیدونید و بهش هم فکر نکنید. نکته ای که من هفته پیش یک اعلامیه دادم که شاید اکثرا دیدین، این بود که مطرح کردم که آمازون و یوتیوب زبان پارسی رو به رسمیت نمیشناسن. خیلی ها که آگاهی ندارن، اطلاعات ندارن، الان تو امکان داره خیلی آدم مهم و بزرگی هم باشه پیشم اومده، آدم آقا تو باید رفتیم زدیم یوتیوب گوش کردیم که دیدیم که فارسی تو حرف بزنه فلان. وقتی یه چیزی درسی رو سیاوش عوسته بده شما بگیرید. ببینید در یوتیوب استفاده کرده از یوتیوب خیلی یه دانشگاه خودش و گوگل اینا با هم وصله، دانشگاه است. شما فیلم رو الان میبینید که زبان فارسی هست، حرف میزنه مینویسه، ولی اون گوگل ادسن، گوگل ادسن حساب های تجارتی همه اونایی که کار میکنن حساب تجارتی دارن که با اون حساب تجارتی میتونن به اینها آگاهی بدن، اونا میتونن آگاهیشون رو بیان برای اینا پخش کنن. یک کار بیزنسی است که خیلی از اینا پول در میارن. اینکه الان میبینید اینقدر ویدئوهای میاد روی چیز، بعدم میگه تو رو جون ننت عمت حضرت عباسی اینو برای همه بفرست. چون وقتی که هرچی بیشتر ببینن اون رو کلیک بکنن، اون فرستنده اون پول بیشتری گیرش میاد، حتی پولش ارزش نداره، پول بیشتری گیرش میاد. اون پول رو قطع کردن، یعنی زبان پارسی که تو بذاری دیگه تو کلیک بکنی او آگهیش میره یوتیوب روی ویدیوهای ایرانی، ولی پول بیارو نمیده و شرایطش دشوار کرده و دشوارتر کرده و رسما مینویسه که این زبان رو ما نمیشناسیم رسمیت و جز اون زبانها زبان پارسی و زبان دری است. این رو داشته باشید. حتی آمازون کتابهای پارسی رو دیگه نمیگیره، یعنی که خودش باید چاپ کنه بفروشه. بعض وقتا شما کتاب میذاری که کتاب تو میذاری خودت چاپ کردی که خودت بفرستی از آمریکا جای اون یه چیزی، ولی ماها بیشتر الان همه میدیم خودش چاپ میکنه میفرسته. الان کتابای فارسی رو دیگه چاپ نمیکنه نمیفرسته، میگه زبون رو عوضیه، نمیشناسه دستگاه ما اتوماتیک وار. اینه که اونایی که شعورشون نمیرسه، مثل سابق که من از اینترنت که صحبت میگردم، یارو نمیرسه که اینترنت یعنی چی، ایمیل یعنی چی. بعد من گفت آقای اوستا ما برای یارو رفته بودیم صفحه وای کرده بودیم رفیقمون، بهش حال بدیم، اشعارش و کاراشو به شهرت جهانی برسونیمش، تبلیغش بکنیم. بعد یکی چیز دیگه اومد عین امور وای کرده بهش فحش میداد، فکر میکرد این با اون یکیه. حالا اینا خیلی شما اطلاعات ندارید، اطلاعات رو پس بگیرید و داشته باشید که دارن، مثل که مثلا گفتن اسم قاسم فلان ممنوع توی فلان هست، دوتا اسم زیر بر میداره. الان هم اینا قدرتی که گرفتن این رسانه ها، این شبکه های مجازی، سالهای نخست اومدن تا جایی که میتونستن مجانی رایگان هر کار میخوای بکن تمام چیز همی گرفتن تو دستشون، الان کنترل هم میکنن. الان شما تا یک ویدیو بذاری که با اخلاق و خلقیات سیاسی گلوبالیست و اینا نقلی، فوری اونا به حذفش میکنن، فوری حذفش میکنن، به هر زمانی هم میخواد باشه. و اینه که قدرت الان در دست خودشون گرفتن و سانسور و همه چیز هم دیگه اینجوری رسمی. حالا اینم یک سرخطیه، پنجره کوچیکی من وا میکنم که در آینده روش بیشتر صحبت بشه. شنیدید در ایران این مردک روحانی اعلام کرد که واکسن میتونین بخرین، ما
واکسن میتونیم وارد کنیم، میتونیم بخریم. یعنی دوباره یک باند مافیایی که تو دنیا بی سابقه است راه انداخت به خاطر فروش واکسن، چون واکسنی که دیگه از همه کشورهای پابرنه آفریقا گرفته تا این ور تا این ور مجانی میزنن به مردم خودشون، واکسن مجانیه. این همه شما پولا رو خرج اتینا کردید این ور اونور، و حالا واکسن رو میخواید مافیایی کنی که واکسن رو مردم برن بخرن. چرا یه ایرانی برای زدن واکسن پاشه از اینجا بره یک کشور دیگر، پول بلیط هواپیما، هتل، گرفتاری، یک ماه بمونه برای اینکه واکسن تزریق ورداریم بیاریم اینجا؟ چه مشکلی ما داریم اصلا؟ مشکلی با نداریم. هر بخش خصوصی با عرض نیمایی میتونه واکسن رو وارد کنه بیاره و در بیمارستان‌های خصوصی دولتی هر جایی که وزارت بهداشت درمان میگه مناسب هست اونجا این تزریقات انجام بگیره. حتی اگر یک کارخونه بزرگ، یک تولید کننده بزرگ برای کارگرای خودش میخواد بره بیاره وارد کنه، بره با هماهنگی بره وارد کنه بیاره واکسن استفاده کنه. اساس اینه که واکسنی که ما وارد میکنیم و به صورت مجانی استفاده خواهد شد، اون حساب دیگری داره، یک برنامه‌ای داره، طبق اون برنامه ما عمل میکنیم. میگه آقا هواپیما سوار میشن، پول میدن میرن برای یه واکسن 15 دلار، چند هزار دلار خرج کنه. نه ما واکسن وارد کنیم چه بزنن. اونایی که اون کارو میکنن توی و داداشت دزدان مردم، حتی از پول یک تاکسی رو ندارن بعضی وقت سوارشن، پیاده رو میرن مساف. عجب آدمیه این، به خدا عجب آدمیه این روحانی. حالا که همینجا دارن سر مردم بند میکنن روی مسئله ریاست جمهوری. میدونید که این ترورها هم که میشه، این ترورها کار خود اینا هست، میان واز آدرس غلط میدن. ما بهترین دوستمون در دنیا باید اسرائیل بوده باشه، از هزاران سو میشتا به امروز ایران سر بلند بشه یا طول بره. همون هایی که میان شاره ضد اسرائیلی میدن، اینا اصلا بگونه هایی که نه 100% بدون ضد ایران هستن، چون نابودی ایران رو میخوان. مثلا یارو میاد میگه آقا چرا نمیجنگی، چرا حیفا رو نمیزنی، چرا اونجا رو نمیزنی، خودش ایرانی رو نابودیشه میخواد. بعد بعضی جناهای افراطی میخوان داره باشن که میخوان اونا تحت تاثیر تبلیغات، ولی اسرائیل میخواد یه کاری بکنه خودش میتونه بکنه، بیاد میکنه. این الی کوهن کسی بود که برید بخونید، آقای امین نام جعلی برای خودش گرفته بود، جاسوسه اسرائیل بود در سوریه تا مرحله نخست وزیر هم پیش رفت، معاون نخست وزیر هم بود. بعد بعدا اتحاد جماهیر شوروی به سوریه خبر داد که آقا این جاسوسه، میخواست نخست وزیر بشه، گرفتن اعدامش کردن. یارو حتی زنش میخواست بزن، معاون نخست وزیر میره اسرائیل، محرمانه تو مصر به دنیا اومده، مادرش سوریه بوده، اهل سوریه بوده، پدرش مصری ولی اصل یهودی، میره وارد موساد میشه. دفعه بعد که میره موساد استخدامش نمیکنه، میره تو ارتش. بعد وقتی موساد رئیسش عوض میشه، میاد میخونه میبینه عجب آدم خوبیه، این میگیره استخدامش میکنه، میفرستنش تا اونجا، اونقدر میره بالا. اسرائیل نمیاد آدم خود چلو بده، این ترورها اصلا قبل از اینکه خوشحال میشه، اسرائیل خوشحال میشه شما این کسایی که اصلا، ولی اینا دست خود رژیم این کار میکنه دیگه، من نیستم اینو میگم، خود تمام جانبازان و جنگاورانی که دیروز تو جنگ ایران عراق اعلامیه دادن، اعلامیهشو بخون دادن که بعد خود فرماندهای سپاه از باقری گرفته داد دیگه، میگن شهادت ما، شهادت یعنی کشته شده، سکته قلبی نبوده. محمد مهدی همت، چون همت رو هم کشتنش، من سند رو گذاشتم که علیه اینا حرف زده بود، کشتنش، گفتن تو سوریه کشته شده. حالا این آقای آخری رو هم که زدن کشتن، حجازی رو، این کسی بوده که با قاسم سلیمانی رفیق بوده و میگن که اصلا این قاسم رو این لو داده، میگن جز کسی بوده که لو داده قاسم رو. و بعد ببینید میاد خودش هم میگه حجازی اصلا برای همین حرف کشتنش. کدوم حرف؟ همین حرف، گوش کن. حضرت همه بر این باورن که این آقا بازجو خبرنگار است، با هر کی صحبت کرده قبل یا بعد محاکمه یارو بوده، این هم این برنامه ریزی شده این مصاحبه انجام میشه، ولی عجله هم داشت. مثلا خب میمد پیش ما یک شب میموند، معمولا اون دفعه گفت که نه شب نمیمونم، کار دارم میخوام برم.
او پرسید که حالا ما نمیشنیدیم صدای اونو، بعدن ما این رو پیگیری کردیم شنیدیم. گفت که کجا میری؟ گفت دارم میرم به مقتلم. ببین داره میگه، علنن میگه، میگه آقا قاسم میدونست داره میره تو مقتلش، قتلگاهش، به دخترش داره میگه، حالا اونم مثل دختر خودش بوده، دخترش داره میگه که آقا کجا میگه، میگه آقا تو قتلگاه، یعنی میخوام کشته بشم. میدونست آخه کسی که مرد اول ایران بوده نه دوم، خامنه‌ای پشت سر بود، چون او بود که رژیم نگه داشته بود توی مدت و سالها تحریم مریم و فلان جنگ و فلان فلان فلان، مرد اولشون بود. اون مرد اولشون که میخوان بکشن معامله کردن، خب میدونه که بعد معامله کردن. آقای نبویان گفت اون دفعه 5 سال پیش هم ما گفتیم معامله شه، وقتی او رو میان معامله میکنن دیگه حجازی کیه؟ حجازی میاد لو میده میزنن میکشنش. من اینا همه رو گفتم، بارها دوباره میگم که شما بدونید یک سردار باید بلند شه ترتیب اینا رو بده. ارتش شاهنشاهی ما هنوز داریم. ببینید فرمان ارتش شاهنشاهی، این آقای موسوی فرمانده ارتش، خونه بهش دادن، خونه سازمانی، قبول نمیکنه، خونه رو قبول نمیکنه، میگه یک خونه که به من دادین برای 100 تا سرباز و سرهنگ میشه خونه ساخت. ارتش شاهنشاهی باید یک نفر بلند شه ترتیب اینا رو بده. هی دارن ترتیب همه شما رو یکی میدن. بعدم حالا چون چیز شده، چون انتخابات نزدیک شده، به اهورام چسبیدن. خیلی ما میگیم درود بر ایران اهورایی، اهورا اهورام، به اهورام چسبیدن، ایران اهورایی. فکر کردی با ایران اهورایی کسی میاد بهتون رای بده؟ هستی رویایی من، عشق اهورایی من، ساحل دریایی من، توی لیلای من. هستی رویایی من، عشق اهورایی من، ساحل دریایی من، توی لیلای من. هستی رویایی من، عشق اهورایی من، ساحل دریایی من، توی لیلای من. آخه اینا خیلی قشنگ، کار قشنگی آقای محمدرضا علی پیام کرد. آقای هالو ایشون میدونید یک سینماگر برجسته است، کارگردان برجسته است. ایشون 11 سال پیش، 50 سالش بود، چند بیشتر، 12-13 سال پیش ایشون یک کاری کرد، بابان یکی بود یکی نبود. این اولین کارش بود که ما در دنیا خیلی هم پخشش کرده بود. اینها ایشون مورد ظلم و ستم واقع شده، چون تو وارد باندای مافیایی سینماگر اینا نرفت. سینماگر بزرگه آقای هالو، فکر نکنین فقط شاعره، نویسنده است، سناریست، کارگردان، هنرپیشه است، ولی نذاشتنش تفلی کار بکنه. حالا جالبه تو آخرین کارش میگه که آقا اگه حتی بهروز موسیقی هم بیارید من رأی نمیدم، که هیچ مردم هم رأی نمیدن، خو الله تعالی بیاد ما رأی نمیده. ولی جالب بهروز موسیقی اینه که آخر نمیدونین، من اینو به شما بگم، اینا داشتن کار میکردن که به هوای همین امسالی دیگه فستیوال داشتن، به روز زوقی بره ایران. به روز زوقی باید، به روز زوقی باید تفلی به روز که تا حالا دیدین کاری بیاد موزگیری سیاسی علیه اینا بکنه. مثلا اخیرا یک کپشن دروغین داره بودن که آقا مخمل باف و اینا که سانسورچی های سینمای نظام اسلامی بودن به روز زوقی چی کرد؟ نه به روز به خود من گفت، به خود من عزیزمه به روز بچه و سیاسی است، گفت که آقای محسن مخمل باف بهش بگو هر فیلم بگه من توش بازی میکنم. بعد اصلا بزرگ داشت گذاشت امیر قاسمی، آقای علیرضا امیر قاسمی با کمک جیل باکس و اینا بزرگ داشت برای بهروز وثوقی گذاشتن در لس آنجلس. محسن مخمل باف پیام داد در تقدیر و صدایش بهروز وثوقی، بعد آقای مکس موسوی رفیق بنده برد این پیام آمریکا که اونا پخش کردن و اینا. این هم چردی که بگن بهروز وثوقی آمده گفته که اینا سانسورچی بودن. اصلا بهروز اعتراض نکرد تو تمام مدت که فردین ممنوع بود چه بود چه بود، چون طفل هنرمند وارد سیاست نشده. الان میخواست بره این دیگه قشنگ آقای عالی پیام اومد مطرح کرد، گفت آقا اگه بهروز وثوقی هم بیارین ما رأی نمیدیم. حالا شما اهورا مهورا هر چی بذارید آهنگ از ارتش سلحشورات، من سپاسگزار هستم کسی که این آهنگ رو ساخته، افرادی که اجرا کردن مال ارتش هستن، ارتش شاهنشاهی ایران،
مردم ایران خرله میشن چون رژیم بخواد از هر چیزی باید استفاده کنه که اینا برن رای بدن، مردم رای نمیدن. در همین رابطه با عرض کنم خدمتتون جریان برجام و فلان اینا، باز همین نبویان اومده ثابت کرده که آقا اینها نخونده بودن برجام رو و نخوندم امضا کردن و اصلا سواد بگی داشت این انگلیسی یارو بلد بوده نبویان رفته در آورد موارد رو، بعد میگه خود اینا میگن آقا ما اصلا امضا کردیم نخوندیم. یکی از اون سران اصلاح طلبان که رأی آورده بود و نایب رئیس اول مجلس الان آقای پزشکیان، اولین جلسه گفت که یه نفر بیاد بگه برجام چی توشه که ما حالا ببینیم. من نگاش کردم هیچ چی نگفتم، گفتم آقا تو تازه میگی برجام چی توشه، تو حالا اونجا نشستیم واقعا همیش کس نخوندن. اعضای اصلی تیم مذاکرات یک بار برجام رو با دقت نخوندن. کی مثلا؟ ظریف، صالحی، کمالوندی، عراقچی، با سوادترینشون عراقچیه. ظریف میومد تو کمیسیون وقتی می آوردی میدونستیم اون دازه بید عراقچی رو دیدن. برای که دلارای اوباما رو بیاد ترامپ گفت هواپیما پول دلار کردن دادن به اینا و بعد از همونجا هم بود که یک سریا رو خرید روحانی چند میلیون دلار داد بهشون خرید. الان این فرماندهای سپاه که دارن میکشن اوه از قدیم میکشتن نه خودشون میکشن، اینا در دلارا رو گرفته بودن چند میلیون اینا میگفتن رو صبر کن روحانی آخر کار بشه تدبیر شد دارن تدبیرشون میکنن. بعد میگن اسرائیل شو اینا آقا از روز اول حزب جمهوری شما رفت رو هوا، 120 نفر کشته شدن، رئیس دیوان عالی کشورتون فلان اسرائیل اومد بمب گذاشت اونجا، رجایی و با هنر رئیس جمهور نخست وزیرتون رفت رو هوا، اون که طرف که این کاری کرده بود که تو آلمان بود رفتین کشتینش بعد بردارید، اسرائیل بودی کاری کرد؟ دروغ میگین چرا؟ تو رخت خوابتونه شما زدین از اونا رو کشتین، اونا از شما دارن میکشن. شما بچه های دختر و جوان ها و پسر های 16، 17، 18 ساله، 14 ساله زدید اعدام کردید چون دوزاری تو جوشون شما زدید اینا رو کشتید. عقلتون نرسید که آقا 10 تا کرسی تو پارلمان به اینا بدید، 10 تا کرسی به اینا داده بودید، مثلا فوش هایی که این تو مجلس خودتون میشنوین اونا تازه با این حد هم شاید با شما زدیت نمی کردن، ندادید. دشمن خودتون بردید زیر میز زیر زمین، اینا دشمنانیه که خودتون ساختید. ما خودتونین اصلا بر آقای جنتی که رئیس شورای نگهبانه بچه خودشو کشته، لاهوتی رو کشتین، پدر زن بچه های رفسنجانی و و و شما خودتون همدیگر زدید کشتید، از تو خودتون هم دشمن در آوردید، دارید ایران هم بدبخت میکنید. چرا آدرس عوضی میدید؟ الان همچون دارن با عربستان سعودی مذاکره شروع شده، از قبل من بهتون گفته بود همون که من 6 ماه قبل بهتون میگم، یه سال قبل میگم درست سر میاد میبینید که درسته. اینا دارن با عربستان سعودی مذاکرات شروع میکنن، یکی خواهید دید که به زودی خیلی آدمای دیگر رو اینا میکشن، حذف میکنن، تلویزیون ها یه قطع خواهد شد، سازمان ها و تشکیلاتی رو دکونشون رو خواهند بست که به عنوان چه و چه، چون دارن قراردادشون امضا میکنن. اون میگن آقا یمن رو نزن دیگه، موشک پراکنی نکنید از یمن. خب کیه ما اینا دیگه؟ خب اوکی پولاشون رو قطع میکنیم. پولش رو قطع کنه آقا، ما دیگه اینا حقوق نمیدیم، پول نمیدیم. اونایی که پول دارن ذخیره دوردشون رو ادامه میدن. بازم شما اونایی که حقوق کم بوده ذخیره نشده یا اگه ذخیره شده همزن میخواد فردی اینا رو اصلا بیا ما نیستیم، بس هر از چند تو روی پول بده میمیاره. با مردم بایستی رو راست بود، حقیقت و واقعیت رو باید به مردم گفت. آقا اینا اومدن یک عمر ابله ها درست مثل کار دیگه که همه اینا رو از قبل من گفتم. اینی که خیلی جالبه، یک کسی از بچه ای از ایران به من گفت، گفت فلانی یه نکته ای فکر کردی؟ گفتم چی؟ گفت الان اینقدر مترجم چینی زیاد شده تو خود چین، ایران هر جا میری جلو تا میگه چینی ایرانی میا چون کنی ایرانی هم زدن. گفتم چاله و چطوری نه هم فارسی یاد گرفتن؟ گفت خب خودش گفتی من از اینکه دو تا از اینا پرسیدم. گفتم چطوری؟ چون یالو تو چین میره رابطه قرار فرامونا بیزنس داره بیزنس. گفتم آقا شما چینی چجوری یاد گرفتی؟ گفت ایران ایران بود. بله کجا؟ قوم قوم من طلبه بودم،
ما رفتیم ایران طلبه، گفتیم ما طلبه اومدیم مسلمون بشیم اسلامی. آقا 3 سال 4 سال 5 سال زن به ما دادن، خورد و خوراک دادن، حقوق ماهیانه به ما دادن. ملت گرسنه بود، ملت نداشت بخوره، ملت زن نمیتونست بگیره، به ما همین دادن. ما خودیم گفتیم الله اکبر، اشهد ان علی ولی الله امام خمینی. آقای خامنه ای خاتمی زنده باد روحانی. ما اینا رو گفتیم 4 سال 5 سال درس رو خوب خودیم، عالی شد زبان ما. یک اطلاعات اسلامی هم گرفتیم از نظر روانشناسی جامعه شناسی، ما جامعه شناسی ایران بلد باشیم. حالا بودیم اینجا کار میکنیم دلار میسازیم. خاک بر سر این نظام، این مرد رهبران ابله بیشعوری که تا این حد بیشعوری کردن و میکنن و همینجور مملکت داغون شد دیگه، همه چیزش رفت. ببینید ماهی های خلیج فارس تا چند وقت دیگه اصلا ماهی نقدر، طلاها، خاکها، خاک ایران بردن خلیج فارس ساختن. ملت برخیز، ملت از خواب برخیز. سرداری باید بلند شه، تیمساری، سپهبودی، سرلشکری بایستی بلند شه تخلینا رو بیاره. مثل همیشه تاریخ فکری نکنین که میگن آقا یک نفر بزرگ دیکتاتور، یک رضا شاه باید بلند شه پشت سرش صف میکشن. یک دختر ایرانی پا میشه میگه میتو، میگه به من تجاوز کردن، آزار جنسی داده، یارو خوله روانی، همه پشت سرش میرن. برخیز برادر، برخیز خواهر. پایان برنامه دستان گرم همه شما رو میفشارم با بوسه و مهر. درود دارم به برادر مهربانم آقای مهندس امیر شجره، بدرود و خدا نگهدار. سالنامه های 7000 ساله آریایی میترایی در پاریس منتشر و در سراسر جهان پخش می شود. این سالنامه برترین و بهترین سند افتخار ایرانی در سراسر جهان است. امیهن تو بیش از 7000 سال پیشینه تمدن داری، چرا گریز یک تازی از روستایی به روستای دیگر تاریخ تو باشد؟ تازیان می توانند به تاریخ تازش خود و پیامبرشان به تمدنهای دیگر بنازند، اما چرا تاریخ غارت و تپاول و ویرانی میهن و مردم تو روز شمار روزانه تو باشد؟ این سالنامه برترین و بهترین سند افتخار ایرانی در سراسر جهان است.